سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدید. این هم از آموزش یک لوبیا پلوی خوشمزه با گوشت گوسفندی. بریم که با هم مواد اولیش رو مرور کنیم. لوبیا سبز 250 گرم، گوشت 200 گرم، برنج 3 پیمانه، سیب زمینی 3 عدد، پیاز 2 عدد، رب گوجه فرنگی 2 قاشق غذاخوری، نمک 2 قاشق چایخوری، پودر دارچین 1/2 قاشق چایخوری، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، زعفران 1 قاشق سوپخوری، ادویه کاری 1/2 قاشق چایخوری، کنجد 1 قاشق چایخوری، روغن مایع 1/2 پیمانه. خب ابتدای کار لوبیاها رو داخل آب میریزیم و بعد از 10 دقیقه اونها رو خوب میشوریم و خشک میکنیم. حالا دوم لوبیاها رو میگیریم و بعد اونها رو به اندازه های 1 سانت و نیم برش میزنیم. لوبیاها رو نه خیلی ریز و نه خیلی درشت برش نزنید. به همین اندازه‌ای که میبینید عالی هستن. برای شستن لوبیا بهتره اونها رو قبل از برش زدن بشورید. اگر لوبیاها رو بعد از برش زدن بشورید به خاطر گوشتی بودن آب کثیف رو به داخل خودشون میکشن. پس بهتره قبل از اینکه اونها رو برش بزنید کاملا بشورید. بهتره که لوبیاها رو در فصل مناسب اون خریداری کنید تا لوبیاها تخم نداشته باشن و گوشتی باشن. بهترین موقع برای خرید لوبیا فصل بهار هست. کاملا اونها گوشتی هستن. حالا پیازها رو نگینی خرد میکنیم. سعی میکنیم ته پیاز رو نگه داریم تا بتونیم اونها رو راحت تر ریز کنیم. برای درست کردن این لوبیا پلو من از گوشت گوسفندی استفاده کردم. اونها رو خوب میشوریم و بعد به صورت نگینی خرد میکنیم. اگر میخواید از گوشت گوساله استفاده کنید اونها رو خیلی درشت برش نزنید چون مثل گوشت گوسفندی آب نمیشن و حالت خودشون رو از دست نمیدن. حالا داخل یک قابلمه مقداری آب میریزیم و گوشت ها رو بهش اضافه میکنیم و اجازه میدیم حدود 20 دقیقه داخل آب بجوشن تا آب کثیف و کف اونها خارج بشه. نکته دیگه این که اگر از گوشت گوساله استفاده میکنید بهتره مدت زمان جوشیدن اون رو به 1 ساعت تغییر بدید چون گوشت گوساله خیلی دیرتر میپزه. خب گوشت های ما نیم پز شدن. اونها رو آبکش میکنیم و کنار میذاریم. حالا لوبیاهای خرد کرده رو داخل قابلمه میریزیم و به اون آب اضافه میکنیم طوری که روی لوبیاها رو آب بگیره. حالا در قابلمه رو میذاریم و با حرارت ملایم لوبیاها رو میپزیم تا کمی تغییر رنگ بدن و سبک بشن. به اصطلاح نیم پز بشن. بعد از نیم ساعت آب لوبیاها خشک شده و لوبیاها کمی تغییر رنگ دادن و سبک شدن. حالا اونها رو آبکش میکنیم و کنار میذاریم. ما نمیخوایم لوبیاها کاملا بپزه و له بشه. در حد سبک شدن لوبیاها کافیه. برای آماده کردن سس لوبیا روغن رو داخل تابه میریزیم و اجازه میدیم کمی داغ بشه. حالا پیازهای نگینی شده رو بهش اضافه میکنیم و کمی هم میزنیم و میذاریم تا پیازها کمی سبک و طلایی بشن. بهتره پیازها رو خیلی هم نزنید تا آب نندازن و سریعتر سرخ بشن. خب پیازها شروع به سرخ شدن کردن. حالا گوشت ها رو به پیاز اضافه میکنیم و هم میزنیم تا گوشت به همراه پیازها خوب سرخ بشن. بعد از اینکه گوشت و پیاز به این اندازه سرخ شدن لوبیاها رو به اونا اضافه میکنیم.
و با حرارت ملایم اونها رو خوب تفت میدیم. خب موادمون کاملا تفت گرفتن. حالا ادویه ها رو به مواد اضافه میکنیم. زردچوبه، ادویه کاری و نمک رو روی موادمون پخش میکنیم و حالا مواد رو خوب با هم ترکیب میکنیم. بعد از اینکه ادویه ها کمی تفت گرفتن، زعفران دم کرده رو هم اضافه میکنیم و دوباره کمی هم میزنیم. تو این قسمت رو به گوجه فرنگی داشتیم، اون رو هم اضافه میکنیم و خوب تفت میدیم تا بوی خامی رب گرفته بشه و خوش رنگ. همونطور که میبینید لوبیاها کاملا سالم هستند و له نشدن. اگر اونها رو زیاد بپزید موعد سرخ کردن کاملا له میشن و ظاهر زیبای خودشون رو از دست میدن. خب در آخر پودر دارچین رو اضافه میکنیم و در حد خیلی کم هم میزنیم تا یک کم تفت بخوره. حالا یک مقدار آب جوش اضافه میکنیم تا مزه ها با هم مخلوط بشن. خب سس لوبیای ما آماده شده، اون رو کنار میذاریم. برای درست کردن برنج اون رو 2 ساعت قبل خیس میکنیم. حالا به آب در حال جوش روغن و نمک رو اضافه میکنیم. اضافه کردن روغن به خاطر سر نرفتن برنج هستش. حالا برنج رو داخل آب میریزیم و اجازه میدیم تا آب دوباره جوش بیاد. از زمانی که آب با برنج شروع به جوشیدن کرد حدود 5 دقیقه زمان میذاریم تا برنج کاملا وی کنه و بپزه. خب همینطور که میبینید در ظرف رو گذاشتیم و آب در حال جوشیدنه و برنج سر نمیره. حالا بعد از 5 دقیقه برنج رو آبکش میکنیم. میرم برنج رو آبکش میکنم و برمیگردم. حالا برای تهدیگ سیب زمینی ته ظرف رو با روغن مایع میپوشونیم. اجازه میدیم تا روغنمون کمی داغ بشه. بعد از اینکه داغ شد کنجد ها رو روی اون میپاشیم. همطور که میبینید کنجد ها شروع به سرخ شدن کردن. حالا سیب زمینی های حلقه شده رو روی اونها میچینیم و اجازه میدیم کمی سرخ بشن تا بعد از پخت به ته ظرفمون نچسبن. بهتر قطر سیب زمینی ها رو بیشتر از 1 سانت بزنید تا تهدیگ بهتری به شما بده. خب سیب زمینی ها کمی سرخ شده. حالا میریم و برنج رو بهش اضافه میکنیم. خب اول مقداری از برنج رو در داخل ظرف میریزیم و بعد مقداری سس لوبیا روی اون میریزیم. بهتره که با هم مخلوط نکنید. فقط همین طوری روی برنج سس بریزید تا موقع اضافه کردن سس برنجامون له نشن. تمام سس و برنج رو به همین صورت داخل قابلمه میریزیم. اطراف ظرف رو تمیز میکنیم تا دور اون نسوزه. حالا مانند تصویر برنج رو در وسط ظرف جمع میکنیم و مقداری پودر دارچین روی اون میپاشیم. حالا با یک قاشق چند سوراخ روی برنج ایجاد میکنیم تا برنج کاملا دم بالا بده. در ظرف رو میذاریم و حدود 5 دقیقه با دمای زیاد اجازه میدیم برنج دم بالا بده
و بعد از 5 دقیقه حرارت رو کاملا کم میکنیم و مدت 45 دقیقه اجازه میدیم تا برنج کاملا دم بکشه. خب لوبیای پلوی ما آماده شد. اون رو داخل ظرف سرو میریزیم. عطر و بوی لوبیا پلوی ما عالی شده. اضافه کردن دارچین برای اینه که عطر لوبیا کاملا بپیچه. ته‌دیگ سیب زمینی هم به راحتی از ظرف جدا میشه و برشته شده. این هم از لوبیا پلوی ما به همراه گوشت نگینی شده. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. اگر از ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اون رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم از اون با خبر بشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.